یعنی شهر بردور یک جای پلج نامش است، پیکنیک پوینت است. من ازی حکومت برای مردم بسیار خوب ترکیب نازده چیز است که اینجا مردم باید پیکنیک مناو کنه. اونجا من بسیار کلان جای تیار کرده، هر جای اوجاق تیار کرده، چیز تیار کرده بزنی مثل اینی زیوری. یعنی یار فامیلی اینجا میشنه بزنی روی اوجاق شیه برادر که اینجا تو یکو چیز کباب مباب میتنی، کباب مباب میتنی یکو کار میتنی اینجا. یا دیگ گرمونی از زمین اینجا مختلف چیزا را زده. ایگنا کست برای پبلیک است که اینجا باید پیکنیک مناو کنه. این بسیار خوب جای است. و زنال از طرف کاظم ویلاگ که است ما شماره نشان میدم. دیگه اون اینجا تامورم دیگه چیزارم شماره. اینی از دیگه طرف ازی است. اینجا درخت بسیار قدر است، سبزه بسیار قدر است. این ملک است سبزر خوشتر. اون روی بری که است جیل پایکو. وزنی اینجا یعنی پارک مارک هم تیار کرده برای اولادا. پارک باشه دیگه باشه. تو کرسی زدن چیز زدن مردم برای پیکنیک و دیگه مردم را چیزا کنه تایزی آستروتروف اشته کی چیزشونه. یعنی جولادا که است برادر فایده منن چیزا منن ما این بازی منن دیگه منن یک پیکنیک پوینت تیار کرده. امروز دویم روز عید است، شاید و قصرش نیه لیکن اینجا همیشه بسیار رش است، همیشه بسیار رش است اینجا. اینی رودا مورا تا اون چیزا موشه طرف جیل مورا اونجا پایکو که است یعنی جیل است. از این سری بردور تازو سری بردور را که است جیل است. یعنی پارک اون چیزا اون پیشکو که است جیل است. او لبه کوک است بخیال آبادی است لیکن معلوم نمیشه اونجا آبادی معلوم میشه. یعنی جی پارک مار قدر تیار کرده برای ازی کی مردم انتایش کست استروتروف کرده چیزا کرده. مردم اینجا کوشش نه که مردم های خور چیزا بیده سهولت بیده. بسیار خوب پیکنیک پوینت است که از طرف کاظم ویلاگ شما تو غونین. کوشش منن که خوبصورت کنه ملک خور. اینجا دو دانه گراوند چیزا تیار کرده اولا بیش میدانی شاید فوتبال استان. یعنی دو دانه باسکتبال تیار کرده. باز اینجا درخت بسیار قدر است. کوشش منن که این خوبصورت بیله ملک خور. حالانکه یک ریزه شهر است بردور مگر خوبصورت است اور مردمش هم کوشش نه که خوبصورت بیلی. تو اوله به کو اونجا خدا خانه است که نیه بارحال جیل است بسیار کلان جیل چیزی که بارش میشه دیگه مش تمام دمین جماعه. این از اینجا تا بسیار او طرفی بردور که است انتر جیل است. یعنی یک ریزر روڈی پیدل والا ہے دیگه دو طرفش تو خوبصورت درخت های صبر. اینجا درخت صبر هم تقریبا 12-13 قسم درخت صبر است اینجا که مختلف قسم های صبر است. یعنی سیده تامور پیش آو دیگه مردم اینجا برای پیکنیک مایا این جاگار شاید دیگه رنگ ننگر مردم چونکه شما کاظم ویلاگ توغنین انشالله از مختلف جایا شما را خوب سے خوب ویلاگا ملاو میشه. یعنی جو مردم شاوم مایا چرک لایتام داغ میشه. ایل بیشم است اینالی اینی دیگه از این بعد که است درخت ختم میشه و زونو روड که است سیده تا سمندر را موره.
समंदर नहीं है, झील है इसका, लेकिन वो कदर कलान इसका कि शायद समंदर वो गया बेहतर है। चरकी अज़ु बगली बुरदूर शुरू मुशा खुदा खस कुजा शुरू मुशा बस माए बिरादर था वजू लबे बुरदूर के ताकि हद नज़र चिमाई तोग नस्ता बस दवल चेना मर्दम गुलाब ज़दा शिज़ा ज़दा कोशिश मनन के मुल्क खूबसूरत बेला यानी गुलदानी आरेस्ता बड़े शाउक हस्ते यानी लाइटा हस्ता देगा मर्दम कोशिश ना मुल्क आबाद करना खूबसूरत करना यानी अक्सीनी झील हस्ता नज़ुन जो शुरू मुशा ये तो झील माया था यानी जिंजी माया बस दज़ेर के बोरी चूँकि इंजी खाग हस्ता मर्दम तरस मुखरा बसियार मर्दम हस्ता कि मोर आवाज़ी मना लेकिन बसियार मर्दम तरस मुखरा चर के लबी आओ कैस्ता चीज़े इतर गील गदर हस्ता गज़ी खातिर मर्दम तरस मुखरा तो ता कुजार रफ्ता ता हद नज़र रफ्ता ताजू सारी दुनिया रफ्ता बस ओनू लबे झील कैस्ता मित्र मालूम मुशा कि खाना माना आज दूर कि शायद उन जम आबादी हस्ता लेकिन मो न रफ्ते चूँकि ऐसी खातिर गुफ्ता न में तेरे मैदान एनी लवेश को आया यानी तमाम को आया ओनुज मेन रोड हस्ता जुंज कलान रोड के जुस दिगा शार दही शार मायन दूर के एक बिल्डिंग मालूम है शो खाली जस्ता और यानी झील काजिम विलाक यानी फ्रंट है जी कि इंजी कुर्सियाँ इश्ता बाल बरे तो सायम कदा जगह के जिंजी तो सी वेबर खूब तोख कनी इलेवेशन में मित्रस्ते एक गुलगस्ता बस यानी लास्ट के मुँह वापस रही लिहाजा काजिम विलागर तोख किन काजिम विलागर पसंद किन काजिम विलागर लाइक किन शेयर किन कमेंट किन बिस्यार मेहरबानी अज वीडियो तोख को दोइशुम